علیزا بریم؟ علیرضا یه فید توسی مشکی میخوام برات بزنم. فید دوست نداره خیلی سفید شه دیگه. آره. خب خب بیایم از کدوم ماشین؟ FX3. خب 10 میلو میگیریم. خب فید دوست نداره خیلی سفید شه دیگه، درسته؟ بیس کار رو میسازیم اول. یه مقدار سفید بشه پایین مشکل نداره. سفید نمی‌کنه ولی خب بچه‌ها میخوام یه فید توسی مشکی بسازیم، یعنی یه فیدی که لاین روشنش خیلی زیاد نیست. بچه‌ها یه میل گارد باز
فقط روی خط حرکت سی موشن میزنیم، یعنی حرکت پرتاب دست. گارد میزنم روی نیم ثانی. خب دوباره 4.5. با کنترل فشار دستم لاینمو سبک میکنم. بچه الیاس زنگ زده بود، یه بهش زنگ میزنی ابوالفضل؟ آره آره. دوباره از سمیل استفاده میکنم، گارد رو باز میکنم، میشه نمره 4. روی خط حرکت سی موشن میزنم که سبک کنم. آقا کنید من دارم یه فید توسی مشکی میسازم، یعنی شما اینجا خیلی خوب بیس فید رو نمیبینی، یعنی منطقه روشن توسی و مشکی. روی نیم روی نیم خب میایم کاملا تمیز میکنیم. دقت کنید بچه‌ها، زمانی که ما یه فید توسی مشکی میخوایم بسازیم حاله فید کاملا نمیتونه نشون بدیم. میایم منطقه شقیقه و پشت گردن رو کاملا فید میکنیم. بگو بیا درست میکنیم. شقیقه چی؟ یه نکته تو شیف کردن هست، اینه که زمانی که شما میخواین شیور بزنید، یعنی یه پله ایجاد نکنید و یه رد شیور نمونه، شیور رو تو زاویه 45 درجه قرار بدین. نگاه کنید به این شکل. اول از بالا به سمت پایین سبک میکنیم و شیور تو زاویه 45 درجه به صورت انگشتی میزنیم. پشت گردن هم شیف میکنیم کاملا. بریم باید حد مشکی خودمون رو بدونیم. با نمره 1 میلیمتر گارد رو باز میکنیم.
با 25 صدم، یعنی 1/4 ماشین. بچه این نمره 1.5 میلیمتر با هم بدین. 1.5 میلیمتر وای. اصلا خب میزم روی 2. ببین تا قبل اینکه من این منطقه روشن کنم نتونستم فیدو به خوبی نشون بدم و فید زیبایی داشته باشم. دوباره این برم به همین شکل. بیست و 25 صدم 1/4 اهرم ماشین. روی 0 میذارم کاملا. خب نمره 1.5 میلیمتر میذارم روی 2. این منطقه با قسمت کورنر ماشین. خب دوباره میام قسمت پشت. یه نکته هست، سعی کنید که این کلیپرتون با این سبک کار کنید خیلی یک نوک به نوک باشه. نها کنید. خب میذارم روی 1/4 کنید به این شکل. به صورت انگشتی کاملا محو میکنم. اگر 1% نتونست کلیپر شما اون خط رو محو کنه، میتونیم بیاین از تریمرتون استفاده کنید. نها کنید خطی که به وجود اومده با استفاده از تریمر نها کنید کاملا اون خط رو فیدش میکنم. نها کنید باید تیغه شما باید به همین شکل میاری بالا، یه مقدار نوک تیغه رو فاصله میدی و با استفاده از کورنر به این شکل میزنید. یعنی کاملا نوک تیغه رو به سطح پوست نمیچسبونید. نگاه کنید خیلی ریز و ظریف این کار رو انجام میدید. خب میریم دیگه برای منطقه توسی مشکی. نمره 3 میلیمتر 3 میلیمتره 1. خب یه مقدار از اینو نیم میذارم و کافی یه مقدار سبکش کنم. نگه 1.5 میلیمتر روی 2. روی خط فقط به صورت انگشتی. با قسمت کورنر همون خط رو کاملا نگاه کن، مثل همون شکلی که بهتون گفتم تریمر رو بگیریم میاره اینجا یه مقدار فاصله از قسمت کورنر به این شکل میزنه. این که فید ما کاملا
تکمیل نشده. ما میایم تا قبل اینکه خطگیری کنیم 70% کارمون رو انجام میدیم و بعد اینکه اومدیم اوتلاین رو گرفتیم، یعنی خطوط خارجی کار رو انجام دادیم، میایم فیدمون رو لکه گیری میکنیم. دستتون رو به این شکل نگه میداریم. یه نکته هم تو خطگیری هست دوستان، سعی کن همیشه یک ردیف از مو رو برداریم، یعنی خیلی وارد اون قالب سر نشیم. نکنه الان فید ریتم خیلی بهتری گرفت. میم این سمت مجدد از این ور یک ردیف خیلی پوست دور گوش رو نمی کشیم که پوست کشیده بشه و از حالت خودش خارج بشه. مجددا میایم اینجا یه مقدار از این گوش رو نگه می‌داریم، یه قسمت از خط رو یه نکته‌ای هست که دوستان ما مدل نمیزنیم، داریم روزمرگی مشتریمون که روزانه انجام میدیم و داریم براتون فیلم میگیریم. می‌خونید فید پشت گردن. خب الان تقریبا 70% کارمون رو انجام دادیم و همین با استفاده از شونه ریز و قیچی پیتاژ بدون شیار. دقت کنید قیچی پیتاژ بدون شیار، یعنی نباید اینجا شیارایی داشته باشه که بتونه موها رو گاز بگیره. نکنید سر رو میاریم به این زاویه. خب به این صورت زاویه میدیم به شونه، نوک شونه، نوک قیچی. از اینجا رو تمیز کنم. خب یه نکته‌ای هست بچه‌ها برای گرفتن اوتلاین. اگر شما می‌خواستین اینجا خطوط رو قسمت پیشونی رو بگیرین، نباید این خط رو می‌گرفتین. اگر شما این خط رو می‌گیرین، فقط مجاز به این هستین که اینجا رو یه مقدار تمیز کنید، یعنی نمی‌تونین به رو قسمت پیشونی هم خطوط رو کاملا بگیرین. اجازه هم ببینیم کامل. یا موهای زائد رو پیشونیه که
خوابش به سمت پایین و هیچ فایده‌ای برای استایل دادن ما نداره. خب میایم ابروات هم یه مقدار کوتاه کنم، از نمره 3 میلیمتر استفاده میکنم. با کنترل فشار دستم یه مقدار خیلی کم روی ابرو حجمشو کم میکنیم. خب بریم که کارو تموم کنیم. دوستان از فیدی بود که تو تایم کم یه فید توسی مشکی براتون زدیم که کاملا شما بتونید ببینید. این قسمت شقیقه و قسمت پشت گردن سایه نظرم که کاملا بتونید ببینید. این قسمت هم الزا اوکیه؟ مرسی.